اکثر انسان‌هایی که در کره زمین زندگی دارند دارای توانایی‌های متفاوت و منحصر به فردی هستند. ولی ساختار فیزیکی یا بدن ما انسان‌ها شبیه همند و تفاوت چندانی ندارند. اما در میان بیش از 7.5 میلیارد انسانی که در کره زمین زندگی می‌کنند، افرادی را می‌توان یافت که از بقیه متمایزند. مثلا از داشتن طولانی ترین زبان دنیا گرفته تا بزرگترین دندان و بینی و یا حتی بزرگترین آلت تناسلی. سلام، به یک ویدیوی جذاب و دیدنی دیگر از خورشید مدیا خوش آمدید. در اینجا ما به شما ویژگی های منحصر به فردی 10 تن از افرادی را از گوشه و کنار دنیا گردآوری کرده ایم. پس تا آخر این ویدیو ما را همراهی کنید و فراموش نکنید اگر عضو جدید هستید می توانید همین حالا خورشید مدیا را سابسکرایب کنید و دکمه زنگ را هم فعال سازید تا از ویدیوهای بعدی ما باخبر شوید. شماره 1: طولانی ترین موی ابرو در جهان. ژنگ چوسن، یک مرد 81 ساله چینی، اسمش را به خاطر داشتن درازترین موی ابرو در جهان توانست در کتاب رکوردهای گینس ثبت کند. یکی از موهای ابروی وی قریب به 20 سانتی متر می رسد. آنچه وبسایت رسمی رکوردهای کتاب گینس گفته است، چند ماه قبل در یکی از بیمارستان‌های ایالت خودمختار مغولستان چین در شمال این کشور برای اندازه‌گیری درازترین موی ابروی مردان به صورت رسمی برنامه برگزار کردند که در نتیجه دریافتند که یکی از موهای ابروی ژنگ به 19 سانتی متر می رسد. برای اولین بار این مرد چینی در سال 2015 دریافت که یکی از موهای ابرویش بلندتر یا درازتر از بقیه است و آن زمان بلندی موی ابروی وی به 18.5 سانتی متر می رسید. ژنگ می گوید که این موی ابرو در هنگام خوردن غذا با وی مزاحمت می کند و مجبور است آن را هنگام نوشیجان کردن غذا عقب گوشش گره بزند. شماره 2: بلندترین یا درازترین زبان دنیا. گرکاری براکو، دختر 20 ساله ونزوئلایی الاصل اهل فلوریدای آمریکا، پس از آن که فیلمی از توانایی عجیب زبان درازش را روی یوتیوب قرار داد، بیش از 1 میلیون بار دیده شد و خیلی زود هم به شهرت رسید. گرکاری که زبانی به درازای 11.5 سانتی متر دارد، در این فیلم مانند یک مارمولک آن را روی صورتش میچرخاند و به چشم، بینی و گوشش میرساند. او که ادعا میکند بلندترین زبان جهان را دارد، قصد دارد نام خود را در کتاب رکوردهای گینس به ثبت برساند. گرکاری میگوید وقتی برای اولین بار زبانش را به پلک‌هایش رسانده، یکی از دوستانش شاهد این صحنه بوده و از این توانایی عجیبش شگفت زده شده است. او میگوید از آن به بعد از سر کنجکاوی سعی کرده زبانش را به نقاط دیگری صورتش برساند و بعد از 1 هفته موفق می شود گوشهایش را نیز لمس کند. او اکنون یک چهره معروف در شبکه‌های اجتماعی و فضای مجازی به شمار می رود و امیدوار است با ثبت رکورد گینس بتواند بیش از گذشته به شهرت برسد. وی امیدوار است رکورد مردی را که تا هنوز بلندترین زبان دنیا را با درازای 10 سانتی متر دارد را بشکند و اسمش را در کتاب رکوردهای گینس ثبت کند و به شهرت بیشتر برسد. شماره 3: طولانی ترین انگشت پا در جهان. متیو مکگروری، هنرپیشه آمریکایی، رکورد درازترین انگشت پا، قد بلندترین هنرپیشه سینما و طولانی ترین پاهای دنیا را شکست و اسمش را در کتاب رکوردهای گینس ثبت کرد. درازای پاهای وی 75 سانتی متر بود و در دوران کودکستان وی 150 سانتی متر قد داشت و وزنش به 70 کیلوگرم می رسید. کفش مخصوص وی را کمپانی کانوس می ساخت و جوراب وی را مادرش. متیو به خاطر ظاهر منحصر به فرد و هنریش در زمان کم توانست رشد قابل چشمگیری در سینما داشته باشد و چهره معروف تلویزیونی شود. وی در درامای فانتزی به اسم ماهی بزرگ نقش بازی کرده و همچنان در کلیپ مارلی و منسن هم دیده شده. متیو در 9 اگست سال 2005 در سن 33 سالگی به دلیل است قلبی در لس آنجلس درگذشت. شماره 4: بزرگترین بینی در جهان. محمد آزیروک، مردی ترکی، توانست به دلیل داشتن بزرگترین بینی در جهان رکورد جالب خود را در کتاب گینس به ثبت برساند. به گفته مسئولان ثبت رکوردهای جهانی گینس، طول بینی این مرد ترکی در حدود 8.8 سانتی متر است. این مرد در ماه مارچ سال 2010 میلادی در پایتخت ایتالیا این عنوان را کسب کرد و تاکنون هیچ رقیب جدی نداشته است.
دلیل جالبی که بینی این مرد ترکی اینقدر بزرگ شده است ارتباطی به یک بیماری نادری دارد و از این سبب بینی وی همیشه در حال بزرگ شدن است. به تازگی گفته میشد که یک مرد پاکستانی به اسم فیضان رکورد این مرد ترکی را با داشتن بینی به بزرگی 12 سانتی متر شکسته است. اما تا هنوز رکورد این مرد پاکستانی تایید نشده و مسئولان کتاب رکوردهای گینیس در مورد وی چیزی نگفته است. پس محمد آزیروک رکورددار بلندترین بینی در جهان باقی میماند. اما جالب است بدانید قبل از وی بلندترین بینی جهان را توماس ویدرس، فردی که در قرن 18 زندگی میکرد، داشت. بلندی بینی وی به 19 سانتی متر میرسید. وی در سرک کار میکرد و اندازه بینی به این بزرگی بزرگترین بینی در تاریخ بشر خوانده می شود. شماره 5 طولانی ترین ناخن‌های جهان. خواننده 45 ساله‌ای از لاس وگاس آمریکا کریس والتون به زودی در سراسر جهان پس از آن مشهور شد که در مدت 18 سال تلاش توانست رکورددار بلندترین ناخن‌های جهان شود. وی در تمام زندگی آرزو داشت رکورددار کتاب گینیس شود و در نهایت آرزویش برآورده شد. در حال حاضر درازای ناخن‌های والتون 3.5 متر در دست چپ وی و 3 متر در دست راست وی میرسد. اندازه ناخن‌های وی متفاوت است و بزرگترین ناخن وی در شست دست چپ وی است که 91 سانتی متر طول دارد. کریس بر کسانی دیگر اعتماد ندارد تا از ناخن‌هایش نگهداری کند، بلکه خودش ساعتها از آنها مواظبت می‌کند. در کل زندگی این زن هنرپیشه از زندگی بقیه زنان جهان تفاوت چندانی ندارد. با توجه به داشتن بلندترین ناخن‌ها در جهان وی تأکید می‌کند که نیازی به خدمه ندارد. می‌تواند لباس بپوشد، آرایش کند، غذا بپزد و مسیج به نواسه هایش بنویسد. لی ریدمند یکی دیگر از زنان آمریکایی است که دارای ناخن‌های بلندی در جهان بود. اندازه تمام ناخن‌های وی به 850 سانتی متر می‌رسید. این زن مسن 30 سالی از زندگیش را به این راه مصرف کرده بود. ریدمند رکورددار بلندترین ناخن‌ها در جهان بود، ولی در سال 2009 وی در حادثه ترافیکی ناخن‌های درازش را از دست داد. پس از دست دادن ناخن‌هایش ریدمند پذیرفته که زندگی کردن برایش آسان‌تر شده است. در میان رکوردداران بلندترین ناخن‌ها در جهان نه تنها زنان که مردان هم هست. تا تابستان 2018 رکورد درازترین ناخن‌های جهان را یک مرد هندی داشت. شریدهار چلال 82 ساله از کشور هندوستان توانست رکورد عجیبی به نام خود ثبت کند که تا سالهای سال برای آن زحمت کشید. این مرد 82 ساله هندی از سال 1952 که تنها 16 سال سن داشت تصمیم گرفت که دیگر ناخن‌های دست چپش را کوتاه نکند. پس از گذشت 66 سال وی دارای طویل‌ترین ناخن‌ها با طول 2 متر شد که طول مجموع ناخن‌های وی به 10 متر می‌رسید که در کتاب گینیس رکورددار است. اما نکته جالبی که میتوان در مورد این مرد 82 ساله هندی گفت این است که وی ناخن‌هایش را که به مدت 66 سال کوتاه نکرده بود را در مراسم مخصوصی در نیویورک با استفاده از سنگ فلیس بریش داد و پس از این ناخن‌های وی در موزیمی نگهداری می شود. شماره 6 بزرگترین باروت یا سیبیل جهان. مرد هندی دیگری به اسم رامسنگ رکورددار طولانی ترین سیبیل در جهان است. رامسنگ آخرین باری که سیبیلش را تراشید سال 1970 بود و پس از آن تاریخ تا هنوز هیچگاهی آن را کم نکرده است. در حال حاضر طول سیبیل های این مرد هندی به بیش از 4 متر می رسد. این مرد 56 ساله از دوران نوجوانی موهای سیبیل خود را کوتاه نکرده و تمام این سالها سیبیل های خود را با روغن نارگیل تقویت کرده است. او موی سیبیلش را هر 10 روز یک بار می شوید. رامسنگ به خاطر داشتن این سیبیل ها در چند فیلم نیز نقش بازی کرده است. شماره 7 بلندترین پاهای جهان. باسکتبالیست، مدال‌آور المپیک و مدل ایکاترینا لیسینا دختری روس با قد 2 متر و 10 سانت می‌خواهد اسمش را به عنوان مدل با بلندترین پاهای دنیا در کتاب رکوردهای گینیس به ثبت برساند. در حال حاضر مدل و رکورددار با بلندترین پاهای دنیا آمازون اف با قد 2 متر و 7 سانت است و ایکاترینا میگوید که آمازون اف از من کوتاه‌تر است. من خیلی علاقه‌مندم تا اسمم در کتاب رکوردهای گینیس به ثبت برسد و میدانم که این شانس را دارم.
طول پاهای من 1 متر و 33 سانتی متر است و این بیشتر از رکورد فعلی است. بر علاوه این اکاترینا صاحب یک رکورد دیگر نیز هست. وی صاحب بزرگترین پای در میان زنان روسی است و کفش را با شماره 47 به پا می کند. شماره 8 بزرگترین دندان دنیا. بزرگترین دندان انسان رکورد جدیدی در کتاب گینیس ثبت کرد. اورویل پاتال 18 ساله دانشجوی هندی بعد از شکست رکورد قبلی بلندترین دندان انسان به طور رسمی نامش وارد کتاب رکوردهای گینیس شد. اندازه این دندان 3.67 سانتی متر گزارش شده است. این دانشجوی هندی که به دلیل داشتن دندان بزرگی در دهانش مورد تمسخر قرار می گرفت و خجالت زده بود، مدت‌ها بود که تصمیم به حذف آن از میان دندانهایش گرفته بود، اما هرگز به این فکر نمی‌کرد که این دندان خجالت آور نام او را در کتاب مشهورترین رکوردهای جهان به ثبت برساند. شماره 9 بلندترین یا درازترین موی گوش دنیا. ریت هاکاند بایچاپای صاحب بلندترین موی گوش دنیا هست. اندازه موی گوش‌های ریت هاکاند 25 سانتی متر است. این رکورد از سال 2003 به صورت رسمی در کتاب رکوردهای گینیس به ثبت رسیده. آقای ریت هاکاند 58 ساله است و سن 18 سالگی تا به حال موهای گوش خودش را کوتاه نکرده. ریت هاکاند از شامپوهای گیاهی برای رشد بیشتر موهای گوش خودش استفاده می کند. او از اصرارهای متمادی همسرش برای کوتاه کردن موهای گوشش می گوید، ولی از زمانی که اسم او در کتاب رکوردهای جهانی ثبت شده باعث غرور و سربلندی آنها شده و اصرارهای همسرش هم قطع شده. و بالاخره شماره 10 بزرگترین آلت تناسلی در جهان. جونا فالکون 50 ساله بازیگر و نویسنده آمریکایی رکورددار بزرگترین آلت تناسلی در جهان است. وی در اوایل سال 2000 به علت آلت تناسلی بزرگش مورد توجه قرار گرفت. آلت تناسلی این شخص به اندازه 35 سانتی متر است و در نشریات مختلف به عنوان بزرگترین آلت تناسلی یک مرد در جهان لقب گرفت. در یک اتفاق عجیبی در سال 2012 فالکون در فرودگاه میدان هوایی سان فرانسیسکوی آمریکا توسط کارمندان این فرودگاه متوقف شده بود، زیرا آنها برآمدگی بزرگی را در شلوار وی مشاهده کرده بودند و فکر می‌کردند که این مرد قاچاقبر باشد و مواد مخدر در بدنش جا زده باشد. مأموران وی را از دستگاه فلزیاب و اسکینر بدن عبور دادند و در نهایت حقیقت معلوم شد و وی توانست به پرواز خود برسد. آیا از دوستان و آشنایان شما که در افغانستان، ایران و یا هم تاجیکستان زندگی میکنید دارای توانایی‌های منحصر به فردی اند که بتوانند رکورددار کتاب گینیس شوند؟ اگر بله، در قسمت کامنت همین ویدیو معلومات را با ما شریک سازید تا در ویدیوی بعدی به معرفی بگیریم.